نمیخوام با فرید ازدواج کنم. ادامه این رابطه رو نمیخوام. واقعا نمیخوام. درسا، فرید خوشحال بود که باهات نامزد کرده. راستش اون موقع هر دوتاتون با این کار موافق بودین مگه نه؟ خیلی چیزا عوض شده عزیزم. حتما سوء تفاهمی پیش اومده. عطیه، بذار اول درسا حرفشو بزنه. اما با چشمای خودم دیدم که سوء تفاهم نیست. اما فرید هرگز همچی کاری نمیکنه. حالا کرده. خیلی سخت نیست. درسا، داری همه تقصیرها رو گردن فرید میندازی. فکر میکنی برادرت خیلی بیگناهه؟ داری اشتباه میکنی. اون همیشه تو حرفاش به هم میگفت که تو از همه براش مهمتری. این فکر و خیاله. واقعیت خیلی فرق میکنه. از تو انتظار نداشتم فرید. ای بابا، محض رضای خدا تو داری چی میگی؟ من هرگز با اقلیما هیچ رابطه‌ای نداشتم. الانم باش رابطه ندارم. اقلیما صرفاً یه دختر احمقه که تفاوت بین دوستی و عشق متوجه نمیشه. اتفاقی که افتاد این بود که اون بهم پیام داد، منم جوابشو دادم، فقط همین. این چیزی که تو الان داری به من میگی اصلاً ساده نیست. حالا این قضیه برای درسا سوء تفاهم شده. اون پیش خودش فکر میکنه که تو اقلیما رو بیشتر دوست داری. من این جریانو تموم کردم. شماره‌شم بلاک کردم. راست میگی؟ خوب کاری کردی. میگه شماره اقلیما رو بلاک کرده. الان از خونه درسا برگشتیم. همه خیلی نگرانن. به هر حال یه کاری کن که درسا متوجه شه. باشه، خداحافظ. مشکل خیلی عجیبیه. فرید باید رو خودش تمرکز کنه. وقتی وارد یه رابطه میشی باید خودتو بهش مقید بدونی. زمانی که اعتمادشون از بین بره دیگه هیچ چیزی باقی نمیمونه. درسا باید به این دوستیایی که فرید داره احترام بذاره. باید منتظر فرید میموند و ازش میپرسید. درست میگی مادر. اعتماد درسا خدشه‌دار شده و این اصلا چیز عادی نیست. درسا دیشب با فرید حرف زدم. اون قسم خورد که اقلیما جایی تو قلبش نداره. حتی شمارش هم بلاک کرده. باشه، اگه واقعیت داره بهش بگو جلوی همه دانشگاه بگه که با اقلیما هیچ رابطه ای نداره. واسه همینم من الان میخوام باهات بیام دانشگاهتون. باشه.